شنا ببرش پایین. یه ذره برو عقب، زور به حالا سرعتی بیا. برو به سمت راست بیا بابا، نری حالا این ماشین در و داغونمونو در و داغون تر کنی. بود دیگه سرعتی برو، هیچی نمیشه، سرعتی برو. بالاخره ماهی ما رو برد. اینجا الان بهشت اردک هاست، بندازیم جلبک های روی اینو بخورن. ببینیم چی شد. قرار بعدها بشه سخت. بعدها سلام علیکم. چون دستشو گذاشتی اونجا چیه؟ مزه.
چی